درود بیننده هایی که این ویدیو رو در فیسبوک، در صفحه یوتیوب ما، در اینستاگرام میبینند. و در اول براتون میگم که واقعا اگر این سایت ها براتون خوش میآید حتما تگمچه عالی را پخش کنین و حتما ابونه شوین تا اینکه ویدیوهای بیشتر اجتماعی را از زندگی روزمره هم ببینید و نظرهای انتقادی حتما بنویسین تا اینکه یک جای ما رشد کنیم. و مقصد از این ویدیو را گذاشتم یک قصه که خیلی کوتاه هست. بعد دنبال این قصه من یک سیوژت کوتاه براتون تهیه میکنم. در همسایگی ما در آشنای پایین یک طبیب زندگی میکرد با جمع اویلش، یعنی میکند الانم خدا را شکر. و در اول همین پیدا شدن ویروس این طبیب در یک از بیمارخانه های مشهور دوشنبه کار میکنند. سینش هم از 45-50 نزدیک، یعنی تجربه کار و زندگی دارد. وقتی که ویروس آمد این طبیب با جمع اویلش دوشنبه را ترک کردن، رفتن به یک از ناحیه های ختلان و بعد من فهمیدم که اینا رخصتی گرفتن و با خودم گفتم که عجیب، دوره‌ای که ننگ و ناموس است، دوره‌ای که آره است، چگونه میتواند یک طبیب با این تجربه که بعد فهمیدم که در خارج هم کار کرده در کشورهای عربی، چگونه میتواند رخصتی بگیرد و برود. خب گفتم دیگه وجدانش و خدا و خودش. و دیروز میفهمیم متاسفانه همسرش که یک سال آخر همسایه ما بود و در همسایه داری هم خیلی مهربان و همسایه دار بود، از نفس تنگی از عالم گذشته است در همون ناحیه. و این طبیب با جمع اویلش که 2-3 کودک هم که نورس هم هستن دوباره آمد به دوشنبه. و پیش از رفتنش هم فهمیدیم که اون زن با زنهای دیگری همسایه گفته بود است که این کنده سینه‌اش سوزش دارد و گلوش سوزش دارد و این چیزا. و یک نورسک هم دارد، 5-6 ساله دخترچه است. و وقتی که شب از بالکن من بیرون نگاه میکردم اوچه گفتنهای اون به گوشم میرسید و واقعا چقدر سخت بود، سنگین بود تحمل این صدا، همگی چند دقیقه هم باشد. به خاطر اون کودک که دخترچه من است، دخترچه تو است، دخترچه ما است. بیا چند روزه که دیگر اگر علاج است در خانه بمونیم، اگر علاج نیست که مشکل داریم، مشکل اقتصادی، باید درآمد و خرج خانواده را داشته باشیم، پس اقلاً با این نقاب و با اون آنتیسپتی که هست با اون از خانه بیرون شیم. بسیار خوش میکنم. باید من ادامه نشان میتونم که چی هست رو بروی ما. Çay bekleyin ya. Çay
و دو چیز برای من واقعا سوال است که من کمی بهتر میگذارم، ولی میخوام یک قصه را از یک حکومتداری ایتالیایی براتون قصه کنم که در روزهای اولی که کرونا ویروس در این کشور آمد، اونها که وقتی که کارانتین سخت جاری کردن و وقتی که من در کوچه با ماشین میرفتم دیدم که یک هموطنش یک ایتالیایی یعنی میدود و از ماشین سر آمد است، گفته است که شهروندی عزیز، این فیلم گالیوودی نیست که تو قهرمانی اساسیش باشی، لطفاً به خانه‌ات رو و قاعده‌های کارانتین اجرا کن. خب و دیدیم که امروز کشورهای پیشرفته دنیا مثل ما با کارانتین نرم گذشته ایستادن، این تجربه را دستگیری کرده ایستادن و فکر میکنم که یکی از سببایی که 25-30% که در این ویدیو دیدید ماسک ندارن، شاید همون اطلاعاتی که الکی ما با ویروس غلبه کرده ایستادیم شاید این اطلاعات باشد، در حالی که حالی ما از 200 به 100 و چند فر آمدیم، یعنی این هنوز غلبه اقلا 90% نیست هموطنان عزیز. و دوم شاید این گرمی چند وقته اینه که بود، یک هفته اخیر خیلی گرمی سخت آمد و گرمی غیر انتظار هم بود برای هموطنان ما، شاید دیگه نفس و این چیزاش هم باشه که دیگه نقاب نمونن. ولی فکر میکنم که یکم باید متخصصا داشتن ماسک حتما معین کنند که بعض متخصصان میگن که در هوای باز در مسافه 1.5-2 متر ماسک مهم نیست، چون میتواند ویروس به زمین افتد بعد 1.5-2 دقیقه و زیر پا شود، ولی اینا باید معین کنیم دقیق که آیا در هوای باز در گلگشت هم میگن که ماسک داشته باشیم، یعنی دقیق ما در گلگشت و خیابان و باغ و بازارهای باز هم ماسک داشته باشیم یا نه. و دوم فکر میکنم هموطنان عزیز به خاطر اون دختره که چه گفته گریه میکرد که دختری شما، دختری من، دختری ما است، چند روزه که دیگه باید تحمل کنیم، به سبب از خانه نبریم، اگر برآمدیم این قاعده های خیلی کوچک رعایت کنیم. مسافه حتما باید رعایت شود. من فکر میکنم چند کراسکه میرد و چند قوه کاری که در همین گونه بازارهای یعنی میان محلی میتونن همون کراسکه که معین کنیم که در اونجا ایست کرده خرید کنیم و چند قوه کاری که کنترل کند که در بازار شمار معین خریدارا در هر ساعت در آمده بیرون شوند و تمام از اون زیاد نه. اگر حرفی خطایی گفته باشیم و نصیحتی باشه معذرت. حرف خیر نسبت کرونا زنده باد، صلح ثبات آرامش در روی دنیا. دلیر ممالی بودم. پدروت این صحیفه پسند اومد، تگمچه اولی زیر کنه، نظرهای انتقادی نویسین تا اینکه یک جا رشد کنیم. پدروت. خب در ضمن من نوشته های عبدالخلیق خالقزاده را برای شما میخونم و اونایی هم که این ویدیو را میبینن یک بار بشنون. خب شنیدم که مجلس قانون پوشیدن ماسک تهیه میکنند. البته متن قانون رو باید دید، ولی چند نکته رو میخواهم قید نمایم. پوشیدن ماسک در زمان همه‌گیری ویروس کرونا به همه حتمی نیست. یکم، کسانی که در خود علامت‌های زکام دارند باید ماسک پوشند. دوم، همچنین پوشیدن ماسک به کسانی که به آنها سر و کار دارند حتمی است. سوم، کارمندان بیمارستان‌ها باید ماسک پوشند زیرا با مریضان روبرو می‌شوند. چهارم، در نقلیات‌های جمعیتی و بازار و فروشگاه‌ها این موضوع با ما داخل دارد، البته با اون سوژه ما که فاصله 2 متری را رعایت کردن ناممکن است. ماسک پوشیدن پیش راه سرایت ویروس را میگیرد. عیناً همین قسمتی چهارمی که جناب خب این دوستی ما شریف خان همیشه زنگ میزند، در این ویدیو هم میبیند زنگش. خب در ضمن در باقی حالت ها پوشیدن ماسک هیچ ضرورت ندارد. درست است کسانی هم هستند که سرایت یافتند ولی علامت ندارند. برای پیشگیری سرایت از بی علامتان رعایت فاصله مؤثرتر است، یعنی همون متری که ما در سوژه گفتیم. از همین لحاظ قبول قانون جهت حتمی کردن ماسک در کوچه و خیابان ها ضرورت ندارد. این نظر طبیب راهبر بیمارخانه ابن سینا
عبدالخلیل خالقزاده که در فیسبوک یکی از طبیبای خیلی فعال است، از روزهای اولی که این بیماری پیدا شد همیشه نظر اندیشه‌اش در تلویزیون‌های کشور نیز میگوید. خب خلاصه از من و شما از هموطنان عزیز چند روزه که دیگر قاعده ها را رعایت کنیم لطفاً، بسیار خواهش میکنم. بخشش بازم اگر نصیحت شد.